I am the rooftop rabbi holding a saxophone. It is a tenor saxophone. I'm here where Sage Rahman is very close by. And I'm here with his son. Eddie, you want to go to Westwood and back with me? I got to pay this guy a check. Could I? We'll be right back. Oh, okay. I want to see if he responds to the playing of music. Okay? Hey. He's talking to himself. He's singing on واسه موسیقیدان آوردم که برقصی. بلند شو برقص. موسیقیدان آوردم واسه تون. موسیقی داره واسه تون موزیک میزنه. تو رفتید برای برادر تلفن کنی که من جوابشو باش حرف بزنم. حالا موسیقی آورده ای؟ سر کاره. من نمیزنم. حالا جواب دادم. زدن جواب نداد. مساج گذاشتم. بابا اینا دندان پزشکه مثل تو بیکار نیست. باید پیغام مساج بذارم تا بعدن زنگ بزنه. حالا بازم بگو. خیلی خوب. ریدم تو آقا من میرم خودکشی کنم. من نیم ساعت برم خودکشی کنم و بیام زیر دست تو.